نفر سیمی همین رشته حفظ کل قرآن کریم و حفظ متن 40 حدیث مظفر شادمان. مرحبا. مبارک باشد. زیارت فرمایید. که سال اندر جای اول ها؟ برای جای اول ایواز گوشیش. نفر دومی رشته حفظ کل قرآن کریم و حفظ متن 40 حدیث محمدی. این برادر طرفدار زیاد داشته است. جای یکم در رشته حفظ کل قرآن کریم و حفظ 40 حدیث برادر ارجمند نوروز حمدالله. رشته حفظ کل قرآن کریم با رعایت تجوید و تفسیر چند سوره از قرآن بود. نفر چهارم حامد و حسام الدین. جای سوم در رشته حفظ کل قرآن کریم با رعایت تجوید و تفسیر سوره ها اسلام زاده مفتاح الدین. مبارک باشد. جای دوم همین رشته حفظ کل قرآن کریم با رعایت تجوید و تفسیر سوره ها ایوب عبدالرحیم. مبارک باشد. این دانلود هم زیارت فهمه. و جای یکم در این رشته برادر ارجمند اکبر کریم. رشته نوبتی حفظ کل قرآن کریم با ذکر نام سوره، رقم آیت و صحیفه. نفر چهارم برادر خوشقدم ابوسمر. نفر سومی همین رشته محب الله محمدالله. مرحبا. نفر دوم در این رشته برادر خالق لطفالله. مرحبا. نبودم نفر دوم خب محفوظ باشد. نفر یکم و شاد بودن است. نفر اول در این رشته برادر ارجمند شریفوف عبدالباطن.
رشته یکمی مسابقات امساله حفظ کل قرآن کریم با رعایت تجوید و حفظ متن مقدمه جزری. نفر چهارم این رشته احسان حاجی اکبر محمد. نفر سوم در این رشته کلانوف الهامیدین مرحمت. نفر دوم در رشته مذکور برادر زیادالله سید اکابی. و نفر یکم در این رشته برادر ارجمند فخرالدین ایومیدین. نفر یکمی که آخران گرفت مبلغ پولیش 6525 سومانی بود. نفر دوم 6090 سومانی، همین رشته متن جزری خطی. نفر سوم 5220 سومانی، نفر چهارمش 1000 سومانی. رشته های بعدی حفظ کل قرآن کریم با نام سوره 6090 نفر اول 5655 نفر دوم 4350 نفر سوم و 1000 نفر چهارم. نفر چهارم ای به خاطر تشویقی که جا کردن. نفری حفظ کل قرآن کریم با رعایت تجوید و تفسیر سوره ها نفر یکم 5220 نفر دوم 4785 نفر سوم 4350 و نفر چهارم همچنین 1000 سومانی. و حفظ کل قرآن کریم و حفظ متن 40 حدیث نفر یکم 4785 دوم 4350 سوم 4000 چهارم 1000 سومانی. تشویقیش هم همچنین 500 سومانی اومده است. حفظ 20 جزء قرآن کریم نفر یکم 4000 سومانی، دوم 3500 سوم 3000 و آخران نفر 500 سومانی. نحن شباب القرآن نحن عباد